Oh, you guys are at the wrong rally. I think you meant to go to the smaller one. 4 سال پیش با پیروزی جو بایدن، کامالا هریس به عنوان اولین معاون اول زن تاریخ آمریکا انتخاب شد. علاوه بر اون به عنوان اولین زن سیاه‌پوست آسیایی تبار در این پست بود. حالا بعد از گذشت 4 سال، کامالا هریس به عنوان نامزد انتخاباتی اول حزب دموکرات در انتخابات 2024 مطرحه. ما می‌خوایم به این موضوع بپردازیم که کامالا هریس کیه؟ چه گذشته‌ای داره؟ کودکیش از کجا شکل گرفته؟ تو کجا بزرگ شده؟ تو کدوم دانشگاه درس خونده؟ در ایران نما با ما همراه باشید تا به این موضوعات و موضوعات دیگه‌ای که خواهید شنید بپردازید. My mother was a brilliant 5 foot tall brown woman with an accent, and it was mostly my mother who raised us. So my mother, that was my mother. کامالا هریس در سال 1964 در اوکلند به دنیا آمد. پدرش از جامائیکا برای تحصیل دکترای اقتصاد به آمریکا مهاجرت کرده بود و مادرش از هندوستان اومده بود تا در دانشگاه برکلی تحصیل کنه. پدر و مادر کامالا همدیگر رو توی دانشگاه دیدن و عاشق هم شدن. این دو نفر در سایه آرزوهای مشترک صاحب 2 دختر شدند، کامالا و خواهر کوچکترش مایا. ازدواج پدر و مادر کامالا هریس زیاد طول نکشید و بعد 7 سال به طلاق کشید. مادر هریس برای کار به کانادا رفت و کامالا هم همراهش به کانادا رفت تا پایان دبیرستان هم توی کانادا زندگی میکرد. خودش جایی گفته مادرم همیشه میگه اجازه نده کسی به تو بگه کی هستی، به اونها نشون بده که چه کسی هستی. What's wrong with you young people? You think you just fell out of a coconut tree? You exist in the context of all in which we live and was created for you. Coconut tree. بعد از پایان دبیرستان، کامالا هریس برای ادامه تحصیل وارد دانشگاه هاوارد یا واشنگتن دی سی شد. توی رشته‌های اقتصاد و علوم سیاسی لیسانس گرفت. فعالیت‌های مختلف دانشجویی رو رهبری کرد و این دوره اونو به دنیای سیاست و عدالت خیلی نزدیک‌تر کرد. خودش توی یکی از مصاحبه‌هاش میگه ما در محیطی بزرگ شدیم که عدالت هدف اصلی بود. مردم اطراف ما برای حق و حقوق خودشون فریاد میزدن و این درس بزرگی به ما داد. برای ادامه تحصیل کامالا هریس وارد دانشگاه حقوق کالیفرنیا شد و توی رشته حقوق دکترا گرفت. بعدها به عنوان دادستان عمومی وارد سیستم قضایی آمریکا شد. بعد از گذشت چند سال شد دادستان کل سان فرانسیسکو و بعدها به عنوان دادستان کل کالیفرنیا مشغول به کار شد. توی سال 2016 کامالا هریس خیلی جدی و محکم وارد دنیای سیاست شد و به عنوان سناتور کالیفرنیا هم انتخاب شد از قضا. خیلی فعال توی جلسات سنا و موضع‌گیری‌های قاطعانش درباره سیاست‌های بحث برانگیز دولت جایگاه خودش رو به عنوان یک صدای برجسته در صحنه سیاسی آمریکا مستحکم کرد. خودش میگه آمریکا به رهبرانی نیاز داره که فقط به فکر قدرت نباشن و دغدغه مردم رو داشته باشن. حالا این نقل قول کامالا هریسه، ولی به نظر من هر کسی که وارد قدرت شده توی آمریکا، خاصه در سطح ریاست جمهوری آمریکا، اول وارد فضای قدرت و قدرت طلبی شده. یعنی جنگ‌های انتخاباتی، دعواهای انتخاباتی، یه سری لابی و این داستان‌ها رو پشت سر گذاشته که به مقام ریاست جمهوری برسه. کسی محض رضای خدا این کار رو نمی‌کنه. کامالا هریس هم حالا یک بحث آرمانگرایی فکر کنم شعار تبلیغاتیش بوده. هیچ رئیس جمهوری در آمریکا صرفاً برای خدمت به مردم و رضای خدا پا پیش نذاشته. اولین فکر رسیدن به قدرت ریاست جمهوری بود. I stand before you today to announce my candidacy for President of the United States. در سال 2020 کامالا هریس اولین زن، اولین سیاه‌پوست، اولین آسیایی آمریکایی شد که به سمت معاونت رئیس جمهوری آمریکا رسید. توی اون دوره‌ای که کامالا هریس معاون اول رئیس جمهور بود، با شرایط سختی هم روبرو شد. با چالش‌های بزرگ مثل بحران مهاجرت، مشکلات اقتصادی و اتفاقات این تیپی، اما تلاش کرد که صدای تغییر و امید
برای مردم باشه. خودش میگه ما در لحظه‌ای تاریخی قرار داریم که مردم به رهبرانی نیاز دارند که برای تغییرات واقعی تلاش کنند. من برای همین اینجا هستم. واقعیت اینه که هنوز بخشی از آمریکا همون دیدگاهی که توی 200 سال 300 سال پیش نسبت به رنگین پوستا وجود داشتن رو با خودشون حفظ کردن. یعنی اون حس نژاد پرستی در اونها زنده است. خب این قشر و این بخش از جامعه نگاهشون به کامالا هریس نگاه متفاوتیه، ولی بخشی از جامعه خاصه زنان رنگین پوست هنوز که بخش عمده‌ای از جمعیت آمریکا رو هم تشکیل میدن کامالا هریس رو دوست دارن، حرفاش رو میشنون، میپذیرن، با حرفاش به شوق میان، ذوق میکنن. منتها 4 سال گذشته یک اتفاق افتاد. وقتی جو بایدن به عنوان ریاست جمهوری آمریکا انتخاب شد، شاید تو چند ماه اول همه چی درست و اوکی بود، اما بعد از یه مدت مردم دیدن که جو بایدن توانایی فیزیکی، ادراکی، ذهنی، حتی سنی اداره یک کشور بزرگی مثل آمریکا و تأثیری که روی منطقه میذاره رو نداره و عملاً معاون اول رئیس جمهور داره این کشور رو اداره میکنه. پس میتونیم اینجوری بگیم که کامالا هریس در واقع 4 سال گذشته رئیس جمهور آمریکا بوده و امروز برای 4 سال دوم توی انتخابات ریاست جمهوری شرکت کرد. I accept your nomination to be president of the United States. کامالا هریس امروز به عنوان یکی از امیدهای نسل جدید برای ایجاد تغییرات توی سیستم سیاسی اقتصادی آمریکا مطرحه. دلیل عمده‌ش هم اینه که تفکراتش متفاوته و شاید اگر انتخاب بشه به عنوان رئیس جمهور اولین زن تاریخ آمریکا خواهد بود که این پست رو در اختیار میگیره و بر کرسی ریاست جمهوری میشینه. خب این تفکر که بالاخره یه زن میخواد رئیس جمهور آمریکا بشه یه بارقه امیدی در دل جوانها و اونایی که خواستار تغییر و تحول توی سیستم اقتصادی سیاسی آمریکا هستن روشن میکنه. خود کامالا هریس میگه من اولین نیستم و آخرین هم نخواهم بود. امیدوارم راهی باز کنم که زنان بیشتری در این جایگاه دیده بشن و صدای اونها شنیده بشه. صحبت درباره کامالا هریس خیلی مختصرتر از صحبت درباره دونالد ترامپه. دلیل اصلیش اینه که ترامپ عاشق پروپاگانداست، عاشق جنجاله، عاشق شوافه، عاشق اینه که توی چشم باشه، توی مرکز توجه باشه و این از یک سیاستمدار بعیده. کسی که وارد عرصه سیاست میشه خودمونیش اینه که آسه میره آسه میاد، کسی باش کاری نداشته باشه. منتها ترامپ عاشق اینه که وارد جریان بشه، وارد جنجال بشه تا بیشتر دیده بشه. کامالا هریس یک سیاستمدار کارکشته‌ای هم هست. دوران تحصیلش، دوران کاریش همش با سیاست عجین بوده. توی سناتور بوده، توی ورطه‌های مختلف، توی عرصه‌های مختلف سیاسی خودش رو تست کرده، خودش آزمایش کرده، به بلوغ سیاسی رسیده. واسه همین درباره زندگی خصوصیش خیلی نمیشه وارد شد. اطلاعات خیلی دیتیل و جزئی مثل ترامپ وجود نداره. منتها به لحاظ سیاسی تحصیلات سیاسی داره. شغلش بیزینس یا تجارت نبوده، وارد عرصه سیاست شده، وارد عرصه قضایی کشور شده. یعنی در واقع سالها مدیریت کلان اقتصادی، سیاسی و قضایی این کشور رو به عهده داشته. حالا با یک کسی که شومن اهل قید و قال و جار و جنجاله وارد رقابت انتخاباتی شد. عاقبت این رقابت چه خواهد شد بعد از انتخابات مشخص میشه و امروز که ما داریم در موردش صحبت میکنیم تکلیف روشن نیست. اما تفاوت نگاه این دو نفر بسیار بسیار. انتخابات ریاست جمهوری آمریکا سوای خود کشور آمریکا برای جهان هم مهمه و چون اتفاق ویژه‌ای است ما بهش پرداختیم. دو نامزد انتخاباتیش رو تا جایی که تونستیم براتون معرفی کردیم، اما در ادامه به اتفاقات خاصی که در اطراف ما، در کشورهای اطراف ما، در اقصا نقاط جهان پیش میاد یا پیش آمده در گذشته خواهیم پرداخت.
مثل دلیل دشمنی اسرائیل با ایران، مثل اتفاقاتی که توی خاورمیانه توی دهه‌ها و سده‌های قبل افتاده، مثل انجمن‌های ویژه‌ای که توی ایران پدیدار شدن و فکر می‌کنیم و به نظر میرسه که از بین رفتن، در صورتی که هنوز هم در کشور ما فعالیت‌های مخفی دارن. به گوشه‌های تاریک و پنهان تاریخ معاصر ایران هم خواهیم پرداخت. در ایران نما با ما همراه باشید و برامون کامنت بذارید که نظرات شما برای ما خیلی ارزشمند.